میفرماید اذا قام العبد الی صلاته، وقتی بنده خدا می ایسته به نماز، و کان هواه و قلبه الی الله، هوا و قلبش در طول نماز متوجه خدا باشه، یعنی بتونه کنترل کنه ذهنش رو روی همون خوبی که داری. انصرف، نمازش رو تموم میکنه، کیوم ولدته امه، مانند روزی که از مادرش به دنیا اومد. در نماز سوره حمد بخوانید. آقا مگه میشه نماز بخوانیم سوره حمد نداشته باشه؟ یعنی دیگه انشاءالله با توجه سوره حمد بخوانی میمیری و زنده میشی، اصلا جوری میشه. الحمد لله رب العالمین الرحمن الرحیم. من هر موقع میرم تو الرحمن الرحیم میگم نگاه کن، همین یه لحظه قبل بود گفت الرحمن الرحیم، دوباره گفت الرحمن الرحیم. بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمین الرحمن الرحیم. تو چقدر اصرار داری من تو رو مهربون بدونم، چقدر میگی نگاه کن به مهربون. مالک یوم الدین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. نترس، یه عمری خدا من گفتم الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. حالا میخوای منو بزنی اونجا؟ خودت گفتی بگو الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. ایاک نعبد، من فقط از تو کمک میخوام. گفت من فقط کسی که فقط از من کمک بخواد و دستشو میگیرم. ایاک نستعین، فقط از تو کمک میگیرم. خب دیگه من مجبورم دستو بگیرم دیگه، چون گفتی این فقط از تو. صراط الذین انعمت علیهم، منو ببر راه علی ابن ابی طالب امیر المؤمنین که بهش این همه نعمت دادی. غیر المغضوب علیهم، سوره حمد روزه میخونه غیر المغضوب علیهم. خدای منو تو راه اونایی که بهشون غضب کردی، قاتلای ابا عبدالله الحسین نبر، منو تو راه اونی که سیلی به صورت فاطمه زهرا زد نبر، ازش متنفری، منو ازش جدا کن. اوج دعای کامل همینه. اوج دعای کامل اون لحظه ایست که صدا میزنه منو میخوای ببری با دشمنای خودت یه جا بذاری، حالا من عذابو تحمل کنم، اونا رو چجوری تحمل کنم؟ اوجش همین غیر المغضوب علیهم، اوج دعای کامل. اولش از عذاب ناله میزنه، بعد میفرماد خب حالا باشه، اینو من تحمل کنم، اونو چجوری تحمل کنم؟ الهی که با توجه نماز بخونیم،